خب برگشتیم اینجا واسه اینکه برشای باربند و برش سپر عقب و سپر جلو و اینجور داستانا رو تو آهن مکان این دوستم اینجا میزنه. باید برم ببینم کارم آماده است یا نه. خب این سپر یعنی کریر موتور با 2 تا لوله‌ای که اینجاست مهار میشه به صورت دستی قرار باز و واسه کنه. نشد حالا سلام راحت شو. سلام کو برو بالا. من رفتم بالا وزن زیاد نیست نشکسته؟ روی این پلا را آورینه خیلی نمیاد. خودم باید میستم میچستم تو چی کار این داری بابا؟ بابا این میاد بغل من نزنی دوربینه رو بندازی. نه واسم هست بابا ولی سپر عقبشو من روز درگیر اون بودم. خیلی اذیت سخت. سپر جلوش هم یه همچین حالتی آخر سر تموم شد که فقط الان باید سنباده بزنم و بسابمش که بشه بسته شد تمام.